خب جلسه هفتم از کارگاه آموزشی طراحی محتوا رو امروز با هم دیگه شروع می‌کنیم. تمرکزمون امروز روی بحث لینک سازی هست. لینک سازی اعم از لینک سازی داخلی و خارجی و ارتباطش رو با اینتنت سعی می‌کنیم توضیح بدیم که اینتنت تارگتینگ در لینک سازی چطور باید هندل بشه، ما لینک ها رو چطور باید ایجاد بکنیم که بتونیم اینتنت ها رو درست در جای درست خودش تارگت بکنیم. بحث عنوان کارگاه آموزشی طراحی محتوا بوده، اما واقعیت اینه که ما مجبوریم یه جلسه از این 8 جلسه رو حداقل در مورد لینک حرف بزنیم. تو جلسات قبلم اشاراتی به لینک داشتیم به خاطر اینکه عملاً ارتباط بین محتواها توسط لینک برقرار میشه و یکی از سرفصل‌های مهممون رو اختصاص دادیم به لینک سازی. ببخشید بچه‌ها. خب من یه سری بدیهیات میخوام بگم که برای بعضی از شما ممکنه خیلی ساده باشه، اما برای بعضی از بچه‌ها حتی کانفیوزینگ هم باشه. یعنی بعضی‌ها ممکنه بعضی از این چیزها رو با همدیگه قاطی بکنن. نکته اینه که همه این انواع لینکی که اینجا میخوام بگم تو بحث‌های اینترنت تارگتینگ اهمیت دارن. جلوتر که بریم مشخص میشه که هر کدوم از اینا کاربردشون توی اینترنت تارگتینگ چی هست و چه تفاوتی با هم دیگه دارن. ما یه لینک داخلی داریم که بهش میگیم اینترنال لینک. لینک هاییه که از سایت خودمون به سایت خودمون داده میشه. فرض بکنید اون دایره سایت خودمونه. مبدأ و مقصد لینک وقتی یکسان توی یک دومین باشه بهش میگیم لینک داخلی. من اینا رو خیلی سریع میگذرم، مباحث خیلی بدیهی و ساده این، اما بین گروه دوم لینک ها و گروه سوم لینک ها یه سری کانفلیکت های ممکنه تو ذهنتون به وجود اومده باشه. لینک خارجی یا اینباوند لینک یا بک لینک هایی هستند که از بیرون سایت ما به سایت ما داده میشه. وقتی از بیرون میاد داخل بهش میگیم اینباوند و یا بک لینک. اینا دو تا اصطلاحن که برای لینک های خارجی استفاده میشن. ما یه سری لینک های خروجی هم داریم. لینک خارجی، لینک خروجی. لینک های خروجی رو بهشون میگیم outbound لینک یا external لینک. لینک هایی هستند که از سایت ما به سایت های دیگه، دومین های دیگه داده میشه. گاهی بک لینک و اکسترنال لینک رو آدما جای همدیگه استفاده میکنن، اشتباه به کار میبرن. همین باعث میشه که مفاهیم دقیق نباشه و جای همدیگه اشتباه استفاده بشه. ما وقتی میگیم لینک اکسترنال یعنی از سایت خودمون به یه سایت دیگه لینک دادیم. وقتی میگیم بک لینک یعنی یه سایت دیگه به سایت ما لینک داده. بک لینک گرفتن و اکسترنال لینک دادن موضوعیت داره اینجا. اینباوند و آوتباند هم که مشخصه دیگه. اونایی که وارد سایت ما میشن اینباوندن، اونایی که از سایت ما خارج میشن آوتباندن و فکر نمی کنم اینجا سوال خاصی وجود داشته باشه. حالا لینک اصلا چه ربطی به اینتنت و اینتنت تارگتینگ داره؟ به همون نسبتی که هر اینتنت فقط باید در یک محتوا تارگت شود، هر مجموعه از انکر تکست ها که اینتنت یکسانی دارند هم باید فقط به یک صفحه اشاره بکنن. یه سری از مثال هاشو توی جلسات قبلی دیدیم. ما الان میدونیم رابطه کیورد با اینتنت منی تو منیه. ممکنه یک اینتنت چندین کیورد داشته باشه. وقتی که کیورد های متعددی برای اینتنت وجود داره، همه این کیورد های متعدد فقط به یک صفحه باید اشاره کنن، فقط باید به یک لندینگ پیج لینک بدن. اگر ما مثلا 6 تا کلمه کلیدی داشته باشیم که هر 6 تاشون اینتنت یکسانی دارن، 3 تاشون لینک بدن به یه صفحه، 3 تاشون لینک بدن به یک صفحه، اتفاقی که داره میفته اینه که ما لینک سازیمون اینتنت تارگتد نیست.
نیومدیم همه کلماتی که اینتنت یکسان دارن رو تارگت بکنیم روی یک صفحه، بلکه به صورت پراکنده و غیر هدفمند این لینک سازی رو انجام دادیم. پس یه بار دیگه تاکید میکنم، همونقدر که اینتنت و کانتنت رابطه یک به یک دارن و هر اینتنت فقط در یک کانتنت تارگت میشه، همه انکر تکست هایی هم که اینتنت یکسان دارن فقط باید به یک صفحه اشاره بکنن. انواع رقابت داخلی هم که یادتون میاد توی جلسات قبلی گفتیم کانیبالیزیشن اینتنت هم در کانتنت ممکنه رخ بده هم در لینک، و اینجا در مورد لینک بیشتر میخوایم صحبت بکنیم. موازی کاری در لینک سازی رو این اسلاید رو توی جلسات قبل داشتیم. اینجا خواستم یه بار دیگه تاکید بکنم که ما خرید گوشی رو نمیتونیم به 3 تا صفحه مختلف لینک بدیم. اگر خرید گوشی در صفحه A تارگت شده، همیشه باید خرید گوشی به صفحه A لینک داده بشه و صفحه B و C نباید رقیب صفحه 1 بشن، مگر اینکه کیورد خرید گوشی چند اینتنت داشته باشه که هر کدوم از اینتنتاش توی یکی از این صفحات تارگت شده باشه. اگر خرید گوشی فقط یه دونه اینتنت داره، فقط باید به یک صفحه اشاره بکنه. از این بدتر اینه که ما کلمه مثل فروش موبایل که میدانیم اینتنت یکسانی با خرید گوشی داره، به صفحه دی و ای و مثلا سی و اینا هم لینک بده. یعنی این پراکندگی و بی‌نظمی یعنی اینتنت رو تارگت نکردن. یعنی ما داریم کلن توی این جلسات، حالا چه توی طراحی محتوا چه توی استراتژی محتوا، عنوان جلساتمون چیه؟ اینتنت تارگتینگ. ما میخوایم اینتنت رو تارگت بکنیم. این وضع کثافتی که توی لینک سازی این صفحه میبینیم دیگه اصلا نمیشه اسمشو گذاشت تارگتینگ، اصلا تارگتی وجود نداره. اما شما میدونید که توی مثالهای زیادی توی پروژه‌های خودتون، پروژه‌هایی که بهتون مراجعه میکنن برای مشاوره گرفتن، میبینید که وضع لینک سازی به همین صورت و اصلا اینتنت تارگتد لینک سازی نشده. خب لینک چه نقشی توی اینتنت تارگتینگ داره؟ یکی این که به گوگل کمک میکنه آدرس پاسخ هر اینتنت رو پیدا بکنه. آقا هر اینتنتی کجا پاسخ داده شده؟ اگر ما لینک ها رو تارگتد به جای درست بدیم، گوگل هم اون جای درست رو پیدا میکنه، میبره به کاربری که دنبال این اینتنت میگرده میده. ببینید وقتی که ما میگیم محتوا باید برای کاربر تولید بشه، معناش این نیست که ما گوگل رو نادیده میگیریم. people first content تولید میشه، ولی بالاخره درسته که گوگل فرست نیست، اما سکند که هست. بالاخره که ما باید به عنوان دومین بازیگر اصلی در این بحث گوگل رو در نظر بگیریم. وقتی که ما لینک سازی اون رو درست انجام ندیم، گوگل هم سخت میتونه پاسخ هر اینتنت رو در سر جای خودش پیدا بکنه. پس ما با لینک سازی درست در اینتنت تارگتینگ اول از همه کمک میکنیم گوگل بتونه پاسخ هر اینتنت رو پیدا بکنه، بدونه که برای پاسخ به اینتنت کدوم صفحه ما تارگت شده. بحث بعدی اینه که کمک میکنیم به گوگل برای اینکه ارتباط معنایی بین صفحات رو درک بکنه. این اینتنت به کدوم اینتنت مرتبط بود، اینا با همدیگه چه مفاهیمی رو دارن پوشش میدن، چه خوشه موضوعی رو دارن پوشش میدن. پس لینک ها کمک میکنه ارتباط سمنتیک یا معنایی بین صفحات بهتر درک بشه. یه نکته دیگه اینه که به گوگل کمک میکنه که ارتباط معنایی بین کیورد و پاسخ به اینتنت رو درست درک بکنه. یعنی ما میگیم که گوگل با تحلیل محتوا، تحلیل لینک سازی ها، تحلیل رفتار کاربران داره سعی میکنه بفهمه که چه کیوردی چه اینتنتی داره. ما تو این فهمیدنه میتونیم بهش کمک بکنیم با لینک سازی درست. میگیم آقا خرید گوشی تو این صفحه است، بعد میره اون صفحه رو میبینه که مثلا فرض بکنید صفحه کاتگوری محصوله یا صفحه محصوله یا هر چیز دیگه ایه و میفهمه که این پاسخ به اینتنت این کیورد مشخص توی کدوم صفحه
قرار داره. پس ارتباط معنایی بین کیورد و پاسخ اینتنت رو ما میتونیم در لینک سازی کمک بکنیم گوگل بهتر بفهمتش. به همین نسبت ما این کمک به کاربر رو هم میتونیم داشته باشیم. با لینک سازی درست کاربر بفهمه که پاسخ اینتنتش کجاست، نیاز فلانش تو کدوم صفحه پاسخ داده میشه. مسیر حرکت کاربر یا کاستومر جرنی با لینک سازی اتفاق میفته. ما اگه کاستومر جرنی رو مثلا توی مارکتینگ فانل تقسیم میکنیم به اورنس و اینترست و مقایسه کردن و خرید کردن و اینا، همینا توی اینتنت هم تو اون کاتگورایز 4گانه‌ای که برای اینتنت ها داشتیم، اینفورمیشنال، نویگیشنال، کامرشیال، ترانزکشنال، عملا لینک سازی کمک میکنه که شما توی مثلا صفحات اینفورمیشنالتون لینک بدین به صفحات نویگیشنالتون یا ترانزکشنالتون و مسیری که کاربر توی سایت شما داره رو با لینک سازی میتونین منظم و سازماندهی بکنین. و این نکته دیگه هم اینه که نقش هر صفحه در ساختار محتوا برای کاربر قابل فهم‌تر میشه اگر ما لینک سازی رو درست انجام بدیم. اگر به اون صورت پراکنده و نامنظم انجام بدیم، طبیعیه که کاربر هم گیج میشه و نمیتونه نقش هر صفحه رو تو ساختار محتوا پیدا بکنه. خب حالا ما اگر بخوایم لینک کانیبالیزیشن رو توی سایت هامون برطرف بکنیم مشکلشو، چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ 2 مسیر داریم. یه مسیر اینه که از متنها به تارگت ها برسیم. دقت کنید این 2 اسلاید، این اسلاید و اسلاید بعدی خیلی عملیاتی هن، خیلی کاربردی هن. از مفاهیم و توضیحات مفهوما اومدیم توی اجرا. میخوایم ببینیم که الان ما تو سایتمون لینک کانیبالیزیشن داریم، باید چی کار بکنیم. یه راه اینه که از متنها میشن چی؟ کیوردها و انکر تکست ها. چطور از اینا به سمت تارگت بریم و بتونیم لینک کانیبالیزیشن ها رو پیدا بکنیم و برطرف بکنیم؟ 1. لیست همه انکر تکست های سایت همون رو پیدا میکنیم. حالا این که با چه ابزاری این کار رو انجام میدیم، دستی انجام میدیم یا از ابزار دیگه استفاده میکنیم و من کاری ندارم. ما اینجا داریم آموزش عامتری میدیم، آموزش ابزار نمیدیم. با هر ابزاری که میخواید یا به صورت دستی خلاصه انکر تکست ها رو لیستشون رو تو کل سایتتون در میاریم. مرحله دوم، انکر تکست هایی که اینتنت یکسان دارن رو با همدیگه کلاستر میکنیم. ما مثلا یک کرولری میذاریم رو سایتمون، میره انکر تکست ها رو همه رو در میاره، میبینیم 1000 تا متن لینک داریم. این 1000 تا مثلا 15 تاشون رو پیدا میکنیم که اینتنت یکسان دارن، اینا رو میذاریم توی خوشه. میریم میبینیم 40 تا کیورد دیگه یا 40 تا انکر تکست دیگه هست که اینا اینتنت یکسان دارن، اینو میذاریم کلاستر دوم. اینجوری خوشه بندی میکنیم و متن لینک ها رو میذاریم کنار همدیگه و دقت میکنیم که توی هر خوشه فقط به یک URL باید لینک داده باشیم. اون 15 تا کلمه کلیدی یا انکر تکست اولی که اینتنت یکسان داشتن، تمام اون 15 تا در تمام صفحات سایت باید فقط به یه URL اشاره بکنن. اگر ما اومدیم تو اون 15 تا انکر تکست مثلا به 200 تا صفحه مختلف لینک دادیم، باید بدونیم که اینجا داریم هم کاربر و هم گوگل رو از مسیر درست منحرف میکنیم و کاری میکنیم که اینتنت درست تارگت نشود و قدرت رقابتیمون کاهش پیدا بکنه و رتبهمون در نتایج جستجو بدتر بشه. و لینک هایی که موازی تارگت هستن رو به سمت تارگتمون هدایت میکنیم. مثلا گفتم اون 15 تا انکر تکست رو داریم، نگاه میکنیم میبینیم یه دونشون به 25 صفحه مختلف لینک داده، دومین انکر تکست به 80 صفحه دیگه لینک داده، سومین انکر تکست به 2 صفحه دیگه لینک داده. باید مشخص بکنیم که این خوشه اینتنت ما، این کیورد ها یا انکر تکست هایی که اینتنتشون یه دونه است، تارگت صفحهشون کجاست.
اون تارگت صفحه رو مشخص میکنیم، بقیه URL هایی که توی این خوش لینک بهشون داده شده رو همه رو باید هدایت بکنیم به همون جایی که تارگتش وجود داره. حالا هدایت کردن یعنی چی؟ چندین راه داره. یکی این که بریم لینک اون انکر تکست ها رو تغییر بدیم، URLی که تو تگ AH تو لینکش وجود داره رو تغییر بدیم به URLی که تارگت کردیم. یه راه دیگهش اینه که اگر اون صفحات رو دیگه لازم نداریم، به دردمون نمیخورن، اون URL ها نباید چیزی رو نمایش بدن، ریدایرکتشون میکنیم به اون جایی که باید تارگت بشه. پس چی شد؟ یه بار دیگه با هم دیگه بررسی بکنیم. متن لینک ها رو استخراج میکنیم، متن لینک ها رو استخراج میکنیم، متن لینک ها رو بر اساس مشابهت هدف جستجوشون خوشه بندی میکنیم. توی هر خوشه فقط و فقط باید یه دونه URL داشته باشیم که لینک دریافت بکنه. لینک هایی که موازی صفحه تارگتمون هستن رو به سمت صفحه تارگت هدایت میکنیم. مسیر دوم چیه؟ ما اونجا اول رفتیم متنا رو استخراج کردیم، تارگتاشون رو مشخص کردیم، هدایت کردیم. مسیر دوم اینه که از سمت تارگت به سمت متن بریم. چجوری؟ اول کلمات کلیدی مرتبط به اینتنت صفحه تارگت رو استخراج میکنیم. ببینید ما یه دونه صفحه تارگت داریم، برای این صفحه تارگتمون میخوایم لینک سازی بکنیم یا میخوایم وضعیت لینک سازی فعلیش رو تحلیل بکنیم، اگر مشکلی داره برطرف بکنیم. میریم میبینیم که اینتنت این کانتنت چه کیوردایی داره، لیست کیورد هاشو در میاریم. تو حالت اول رفته بودیم لیست کیوردهای کل سایت رو در آورده بودیم، خوشه بندی کرده بودیم. اینجا لیست کیوردهای مربوط به این صفحه مشخص رو در میاریم. از سمت تارگت میخوایم بریم سمت کیورد. ما اینجا دیگه به انکر تکست ها کاری نداریم. تو این مرحله یک کاری نداریم با چی لینک داده شده. به این کار داریم که مرتبط به این صفحه مردم چی سرچ میکنن. کیورد اینجا انکر تکست نیست. اول لیست کیورد هایی که مردم مربوط به این اینتنت دارن سرچ میکنن رو تهیه میکنیم. تو مرحله دوم میریم متن لینک های ورودی به صفحه رو استخراج میکنیم. لیست کیورد ها رو داریم، میریم لیست انکر تکست ها رو هم در میاریم، ببینیم که چه انکر تکست هایی به صفحه تارگت ما لینک دادن. بعد متن لینک هایی که ارتباط به اینتنت صفحه تارگت ما ندارن رو با کیورد های مرتبط به اینتنت جایگزین میکنیم. یعنی اونایی که توی شماره 2 داریم با اونایی که تو شماره 1 داریم جایگزینشون میکنیم. متن لینک های نامرتبط به اینتنت رو حذف میکنیم، کیورد های مرتبط به اینتنت رو جایگزینشون میکنیم. این میشه اینتنت تارگت کردن توی لینک سازی. از این حالتی که با یه عالمه متنای نامرتبط به یه عالمه صفحه‌های بی هدف لینک دادیم، تمام لینک هامون هدفمند میشه. مشخص میشه که چه کیوردی با چه اینتنتی دقیقاً به چه تارگتی داره اشاره میکنه. بچه‌ها من حالا سایتش رو مثال نمیزنم، یه سایت بسیار معروفی که الان همه شما میشناسین، توی مهمترین کیوردی که حیثیتی بود برای اون بیزنس فقط همین یه دونه مشکل رو داشت. سایت برنده، یه عالمه مشتری داره توی کشور، همه میشناسنش، تو حیثیتی ترین کیورد بیزنسش به خاطر اینکه این مشکل رو داشت اصلا کلن رتبه نداشت. نه اینکه مثلا صفحه دوم سوم گوگل بود، کلن نبود. اتفاقی که افتاد این بود که ما رفتیم متن لینک های نامرتبط به اینتنت رو برداشتیم. متن لینک نامرتبط یعنی چی؟ مثال بزنم. مدیر اون بیزنس یه چیزی تو ذهنش داره میگذره مرتبط به محصولش، مرتبط به محتوای صفحش، به اینتنت کاربر کاری نداره. بر اساس ذهنیت خودش میره مثلا منوهای سایتش رو مشخص میکنه. متن منوها چیه؟ متن منوها اینتنت اون صفحاتی که داره بهشون اشاره میکنه نیست، ربطی به اون اینتنت ندارن. یه چیزیه که تو ذهن خودش مرتبطه به اون صفحه.
ما رفتیم چیکار کردیم؟ اون متن لینکی که آقای مدیر اون بیزنس خیلی معروف گذاشته بود رو برداشتیم، گفتیم آقا این از نظر تو این باید باشه. از نظر کاربر چی؟ کاربر وقتی صفحه محتوایی تو رو میخواد یه چیز دیگه ای داره سرچ میکنه، چیزی که تو ذهن تو هست رو مردم سرچ نمیکنن. ما باید بریم ببینیم اگر مردم این صفحه، ببینید داریم میگیم از تارگت میریم به سمت متنا، اگر مردم این صفحه رو بخوان چی سرچ میکنن؟ نه اینکه مردم اگر این صفحه رو میخوان همون چیزی که من میگم و باید روش کلیک بکنن. مردم وقتی این صفحه رو میخوان چی سرچ میکنن؟ میریم متن لینک رو عوض میکنیم، اون چیزی که مردم اطلاق میکنن به این اینتنت، اون چیزی که مردم دنبالش میگردن رو جایگزین میکنیم. با همین یک کار باور نمیکنید توی کیورد بسیار رقابتی بیزنسی که بذارید عمر دقیق بیزنس رو نگم که نشه حدس زد کیه، چون خیلی زایه است. بیش از 8 سال بود اون بیزنس توی اون کار مشخص داشت رقابت میکرد. 8 سال، بیش از 8 سال، عمر دقیقش رو نگفتم که نشه حدس زد. و توی این بیش از 8 سال نتونسته بود توی اون کیورد و توی اون اینتنت مورد نظر حیثیتی بیزنس خودش رتبه بگیره. فقط با تغییر دادن این در کمتر از 1 هفته اومد لینک 1 گوگل، 2 هم نه. در تمام کیوردهای مرتبط به اون اینتنت هم اومد لینک 1. یعنی ما یه کیوردی رو تارگت کردیم، کیوردو که تارگت نه، یه اینتنتی رو تارگت کردیم، یه دونه از کیوردهای اون اینتنت رو به عنوان متن لینکش استفاده کردیم، در تمام کیوردهای هم اینتنت با اون هم شد لینک 1. بسیار مهمه بچه‌ها این. خب لینک های سایت واید لینک هایی هستند که در تمام صفحات سایت تکرار میشن. چون تکرار میشن اثرگذاریشون بسیار بالاست. اثرگذاری بالا یعنی خوب؟ نه، ممکنه یعنی بد. اگر شما لینک های سایت واید رو اشتباه بذارید، این اثرگذاری بالا اثر منفی خواهد بود. اگر لینک های سایت واید رو درست بذارید، این اثرگذاری بالا مثبت خواهد بود و بسیار به سئو سایتتون و جذب مخاطبای مرتبط کمک میکنه. یه نکته اینه که تو لینک های سایت واید صفحات تارگت رو باید درست انتخاب بکنید. نکنه یه چیزی که انقدر ارزشمنده، انقدر مؤثره، شما ببرید خرج یه چیز بی خود بکنید. بسیار شایعه لینک سایت واید گذاشتن، مثلا فرض کنید توی منوشون، توی فوترشون، توی سایدبارشون، لینک هایی که تو همه صفحات داخلی سایت تکرار میشه. بعد ازش میپرسم اینو چرا گذاشتی؟ میگه همین جوری. یا مثلا همین جوری نداریم. شما یه سرمایه‌ای داری، مثلا 100,000 صفحه ایندکس شده داری. توی این 100,000 صفحه ایندکس شده میتونی لینک داخلی بدی به یه صفحه تارگت و انقدر تقویتش بکنی که این رتبه بسیار خوبی بگیره. اما چیکار کردی؟ اون لینک هایی که سایت واید داری تکرار میکنی چیزایی هستن که تارگتت نیستن اصلا. اون چیزایی رو باید سایت واید بهشون لینک بدیم که صفحات بسیار مهم ما هستن و صفحاتی که غیر بسیار مهم هستن رو از سایت واید برداریم، تو لینک سازی داخلی بهشون لینک بدیم کفایت میکنه. اما اگر یه چیزی خیلی مهمه توی ساختار بیزنس ما، میخوایم حتما مخاطب رو به اونجا جذب بکنیم، باید سایت واید بهش لینک بدیم. نکته دوم چیه؟ صفحه تارگت رو درست انتخاب کردیم. انکر تکست هایی که برای لینک دادن به این صفحات استفاده میکنیم درست نیستن، بهینه نیستن، هم اینتنت نیستن. اگر ما انکر تکست رو اشتباه استفاده بکنیم، اون اثرگذاری بسیار بالا که داریم توی لینک های سایت واید هدر میره، در جهت تخریب قدرت رقابتی ما استفاده میشه. حالا این که انکر تکست های درست چیان و اینا یه مقداری صحبت کردیم، یه مقدارم توی اسلایدهای بعدی صحبت خواهیم کرد.
یه نکته مهم بچه ها، لینک های سایت واید میتونن ایراداتی که شما تو لینک سازی های غیر سایت وایدتون دارین و تا حد زیادی اثرشون رو کم بکنن. شما توی متن بلاگاتون یه عالمه غلط دارید، لینک سازی های اشتباه دارید، خب میرید یه دونه سایت واید درست اینتنت تارگتد میذارید، به خاطر اینکه تو همه صفحات تکرار میشه، مثلا 100,000 بار لینک ایجاد میشه با اینتنت درست به یه تارگت، حالا کنار این 100,000 بار یه 2,000 بارم توی متناتون اشتباه لینک داده باشین. این اثر اینا رو خیلی کم میکنه و بسیار میتونه کمک کننده باشه. صفحات تارگتتون رو تا جایی که میشه سعی بکنید توی سایت واید به صورت اینتنت تارگتد براشون لینک بگیرید تا مشکلات دیگه‌تون کم بشه. مثالش هم نوشتم دیگه، لینک هایی که توی منوی بالایی سایت وجود دارن لینک های سایت وایدن، لینک هایی که توی فوتر پایین سایت وجود دارن تو همه صفحات تکرار میشن سایت وایدن، لینک هایی که تو سایدبار صفحات داخلیتون مثل صفحه بلاگتون، خبرتون، کاتگوریاتون، تگاتون، سایدبارهایی که دارید تکرار میشن، اینا رو بهشون میگیم سایت واید. خب یه بحث دیگه بچه ها، یه بریک 2 دقیقه‌ای من ببخشید یه کاری باید برم انجام بدم، خیلی سریع برمیگردم، عذرخواهی میکنم. من یه لحظه ببخشید. خب بچه ها ببخشید، عرض به حضورتون که میخوایم یه ذره به اشتباهات توی لینک سازی بپردازیم. چه اشتباهاتی وجود داره که باعث میشه محتواهای ما و لینک های ما اینتنت تارگتد نباشن. این اشتباهات رو من تقسیم کردم توی چند دسته، یکی یکی به هر دسته از این اشتباهات میپردازم. یکی اشتباه توی لینک سازی و نسبتش با زمانبندی محتواست. یعنی چی؟ مثلا لینک ثابت و سایت واید میدیم به محتواهایی که آپدیت شدن، قدیمی شدن، دیگه پاسخگوی اینتنت امروز اون کیورد نیستن. فکر بکنید بهش، به مثالاش فکر بکنید. توی سایدبار یا توی منو سایت ها لینک میدن به محتواهایی که تاریخشون گذشته، قدیمی شدن، دیگه پاسخگوی اینتنت صفحه، اینتنت اون کیورد نیستن. بسیار اشتباه رایجیه. توی یه جایی توی منو یه لینکی گذاشتن فراموش میکنن، ماها میگذره، سالها میگذره، سالها میگذره و اون لینک توی اون منو هست یا توی اون فوتر یا توی اون سایدبار هست، در حالی که به جایی داره لینک میده که اصلا محتواش قدیمی شده، دیگه این محتوا پاسخگوی اینتنت نیست. یه اشتباه رایج دیگه اینه که لینک ثابت تو متن محتوا میدن با کلمات اورگرین به صفحاتی که قدیمی خواهند شد. آقا تو اون لحظه‌ای که داری لینک میدی به یه صفحه، به این فکر کن که انکر تکستی که داری استفاده میکنی آیا مردم همیشه سرچ میکنن یا نه؟ اگه همیشه مردم این کیورد رو سرچ میکنن، آیا همیشه دنبال این صفحه هستن یا نه؟ اگر چیزی که مردم همیشه سرچ میکنن داری لینک میدی به صفحه‌ای که امروز قدیمی نیست اما بعداً قدیمی خواهد شد، تو اشتباه داری اینتنت رو تارگت میکنی، لینک رو داری اشتباه میدی و یکم که میگذره این حالت دوم تبدیل میشه به اون حالت اول، حالا چه سایت واید باشه چه تو متن محتواها باشه. پس تو اون لحظه‌ای که شما دارید لینک میدید باید نگاه بکنید اگر کیورد اورگرینی مردم همیشه قراره بعداً هم سرچش بکنن، باید دقت بکنید که آیا بعداً هم این محتوا به دردش خواهد خورد یا نه. یه اشتباه دیگه اینه که از یه انکر تکست مشترک برای لینک دهی به محتواهایی با زمانبندی متفاوت استفاده میشه. یه بار یه انکر تکست رو مینویسن، لینک میدن به صفحه خبر، یه بار لینک میدن به صفحه لندینگ پیج، یه بار لینک میدن به صفحه
بلاگشون. یعنی محتوای از نظر زمانبندی متفاوته، اما انکر تکست هایی با اینتنت یکسان دارن لینک میدن به محتواهایی با زمانبندی های متفاوت و متنوع. ما باید تکلیفمون رو روشن کنیم دیگه. ما در تحلیل زمانبندی کیورد ها و کانتنت ها یاد گرفتیم که چه چیزی رو تو چه زمانبندی باید تارگت بکنیم. اگر که زمانبندی محتوا یه محتوای ثابته، حالا چه آپدیت شونده باشه چه آپدیت نشونده باشه فرقی نمیکنه، ما میتونیم از یه انکر تکست ثابت براش استفاده بکنیم. در غیر این صورت کار اشتباهیه. تو لینک دادن خروجی برگردیم به اون اسلاید اول که گفتم بدیهیاتی رو میخوام بگم. لینک های خروجی کدوما بودن؟ لینک هایی که از سایت ما به سایت های دیگه قرار لینک بدن. چه اشتباهاتی در اینتنت تارگتینگ اینا وجود داره؟ یک، از یه انکر تکست مشترک برای لینک دهی به چند منبع استفاده میکنیم. بسیار رایجه. یه متنی رو می‌نویسیم، یه بار لینک میدیم به ویکی‌پدیا، یه بار لینک میدیم به یه صفحه دیگه. درسته که ما اونا رو قرار نیست تارگت بکنیم، ولی خب بازم کاربر رو داریم کانفیوز میکنیم، داریم گیجش میکنیم. یعنی چی؟ بالاخره این چیزی که نوشتی اینجاست یا اینجاست، توی این صفحه است یا توی این یکی صفحه است. پس باید متن لینک ها رو جوری بنویسیم و جوری به منابع لینک بدیم که کاربر وقتی میخواد کلیک بکنه بدونه که این لینک چه فرقی با اون یکی لینک داره. یه اشتباه دیگه اینه که از یه انکر تکست مشترک برای لینک دهی به منابع خارجی و تارگت های داخلی استفاده میشه. آقا جون، اگر شما یک کیوردی رو تارگت کردی تو صفحه خودت، باید همه ظرفیت لینک سازی داخلی خودت رو برای تارگت کردن صفحه خودت استفاده کنی. نمیشه یه بار لینک بنویسی، مثلا فرض کنید خرید گوشی، لینک بدی به دیجی کالا، یه بار لینک بدی به تکنولایف اگر خودت مثلا تکنولایف هستی. خب از یه انکر تکست مشترک برای لینک دهی به منابع خارجی و تارگت داخلی نباید استفاده بکنیم. این اینتنت تارگتد نیست، هدف نذاشتیم برای اینتنت اون انکر تکست ها. هر دفعه یه جوری عمل کردیم، یه بار به این صفحات یه بار به صفحات دیگه. یه اشکال دیگه اینه که لینک های، حالا اینجا باید می‌نوشتم خروجی، نوشتم خارجی، قبلی هم همینجور. لینک های خروجی که داره میره به صفحات دیگه، اگر داره به اینتنت کاربر کمک میکنه، چرا نوفالوش میکنه؟ چرا خسیس بازی در میارین تو لینک دادن؟ فکر میکنن بعضیا که لینک دادن به دیگران باعث میشه، اینه میمونه که حالا توی اون فضای اخلاقی از این داستانایی که سعدی توی گلستان میگه، انگار که ما فکر میکنیم با بخشیدن فقیر میشیم. اینجوری نیست که. یعنی ما اگر به کسی لینک بدهیم که به کاربر ما کمک میکند، این باعث نمیشه اعتبار ما کم بشه. نوفالو نکنید لینک های مفیدو. لینک خروجیه، داره میره به سایت دیگه، اوکی. اما اگر داره به اینتنت کاربر کمک میکنه، نوفالوش نکن. چرا؟ برای اینکه گوگل ببینه، بره اون لینک رو کلیک بکنه، ببینه تو به یه جایی لینک دادی که به اینتنت کاربر کمک میکنه. مگه نگفتیم خود لینک یکی از کانتنت المنت هاست؟ مگه نگفتیم اگر که خود لینک یک عنصر ضروری باشد، حذف این کانتنت المنت باعث می شود که شما رتبتون رو از دست بدید؟ خب نوفالو کردن لینک خارجی که به اینتنت کمک میکنه مثل حذف کردن اون المنته. وقتی گوگل نمیتونه فالوش کنه، وقتی نمیتونه بفهمه که شما دارید به اینتنت کاربر کمک میکنید، لینک خروجی رو نوفالو میکنید، انگار که یک کانتنت المنت رو حذف کرده باشید. بحث بعدی، لینک خروجی میدیم به رقیب بیزینسی. این خیلی کم پیش میاد. حالا من نوشتم اشتباهات رایج، اما این خیلی رایج نیست، اما خواستم بنویسم که اشتباه هست.
اگر ما یه اینتنتی داریم که رقیبمون همون پاسخو داره بهش میده، یعنی ما داریم یه چیزی میفروشیم اونم میفروشه، ما داریم آموزش میدیم اونم داره آموزش میده، ما پاسخ به اینتنت یکسانی داریم، رقیب بیزینسی همدیگه هستیم، لینک خروجی نباید بهش بدیم. عملا اینتنت رو تارگت نکردیم دیگه، مشخص نکردیم این اینتنت توی بیزنس من قراره پاسخ داده بشه، محصول رو باید از من بخره یا بره از اون بخره. این خیلی رایج نیست، معمولا به خاطر همون خسیس بازی همون که توی مورد قبلی گفتم، توی این یکی دیگه خیلی خسیس تریم و معمولا این اشتباه رو مرتکب نمیشیم و اینجا خسیس بودن همون درسته. لینک خروجی ندادن به رقیب غیر بیزنسی شبیه همون مورد سومه، چون اصلا بابا اون داره آموزش میده، تو داری میفروشی، چرا لینک بهش نمیدی؟ اگر اون آموزش باعث بشه که کاربر اینو از تو بخره چی؟ یعنی عملا اینتنت تو بهتر داره پاسخ داده میشه، کاربر بهتر داره با بیزنس تو تعامل میکنه به خاطر اینکه میره اونجا آموزش میبینه، میاد اینجا از تو میخره. لینک خروجی اینجا به رقیب غیر بیزنسی دادن کمک میکنه به اینتنت. شما اگر انجامش ندید، نمیگم همیشه لازمه، هر جا که این به عنوان یک کانتنت الیمنت یا ضروری بود یا مکمل بود، نمیخوایم همه جا بریم دوباره تو سایتمون یا عالمه لینک خروجی بدیم به رقیبای غیر بیزنسی. حالا اشتباهاتی که در لینک های اینباوند وجود داره، در بک لینک ها وجود داره چی هست؟ یکی این که انکر تکست مشترک برای لینک دهی به صفحات مختلف استفاده میکنیم. اینا هم خیلی رایجه. تو رپورتاژا برید ببینید لینک سازی دارن میکنن برای اینکه ورودی بگیرن برای سایتشون، یعنی رتبه بگیرن برای اون لندینگ پیجا و بلاگا و صفحه اصلیشون یا هر چی. چون این کیورد براش مهمه، میخواد توی این رتبه بگیره، میره برای همه صفحاتش با همین انکر تکست لینک میده. عزیز من یعنی چی؟ گوگل کدومشو باید بهش رتبه بده؟ میگه کل سایتم. میدونی؟ یعنی چون اینتنت تارگتد فکر نمیکنه، میگه آقا مثلا فرض بکنید کلمه تولید محتوا برای من مهمه، بعد من میام تولید محتوا رو به صفحه اصلی لینک میدم، به تولید محتوا چیست لینک میدم، به لندینگ پیج سفارش تولید محتوا لینک میدم، به تولید محتوا برای اینستاگرامم لینک میدم. من یه دونه انکر تکست مشترک بنویسم تولید محتوا، به همه صفحات مختلف سایتم لینک میدم، گوگل بفهمه تولید محتوا یعنی من. آقا اینجوری نیست. هر یه اینتنت در یه صفحه باید تارگت بشه، چه در محتوا چه در لینک سازی. یه اشتباه دیگه اینه که از انکر تکست های نامرتبط به اینتنت صفحه تارگت استفاده میکنن. صفحه تارگت مثلا سفارش تولید محتواست، مثلا می‌نویسن چه میدونم آموزش تولید محتوا، باز لینک میدن به این. حالا من مثالم شاید خیلی الان مثال دقیقی نبود، ولی خودتون فکر بکنید حتما یه عالمه از این مثالا پیدا میکنید. انکر تکست اگر به اینتنت صفحه تارگتت مرتبط نباشه، بکلینکی گرفتی کمترین اثر ممکن خواهد داشت، حتی ممکنه اثر منفی داشته باشه. پول میدید، رپورتاج میگیرید، اما نتیجه نمیگیرید. استفاده از انکر تکست مربوط به صفحات داخلی برای لینک دهی به صفحه اصلی، اینم که فراوونه. اصلا تو مشاوره ها زیاد اینو از من میپرسن. تو مشاوره میپرسه آقا ما مثلا فرض کن بیزنسمون تولید محتواست، کلمه تولید محتوا رو لینک بدیم به صفحه اصلیمون یا لینک بدیم به لندینگمون؟ میگم خب جوابش که معلومه، این اینتنت رو کجا تارگت کردی؟ میگه خب تو صفحه لندینگ. میگم خب برای چی میدی به صفحه اصلی؟ میگه چون بیزنسمون تولید محتواست. من لینک میدم به صفحه اصلی که گوگل بفهمه بیزنس من تولید محتواست. آقا بیزنس نیست اینجا، صفحه اصلی تو خودش یه پیجه، قراره اینتنت مشخصی رو پاسخ بده. انکر تکستایی که به صفحه اصلیت میرن باید فقط اونایی باشن که صفحه اصلیت پاسخگوی همون اینتنته. بیزنس یعنی کل سایت، بیزنس فقط صفحه اصلی سایت نیست. انکر تکستایی که مربوط به هر کدوم از بلاگ ها، لندینگ ها، لیستینگ ها، برچسب، هر چیزی که هست
لینک بدید به خود همون. نیایید مثلا الان شما برید توی ابزارهای Ahrefs و SEMrush دومین 50 تا سایت رو بزنید، لینک های چیزشون رو، اینباندشون رو نگاه کنید، لینک سازی هاشون و بک لینک هاشون رو نگاه کنید، به صفحه اصلیشون با 500 تا کیورد مختلف لینک دادن. همه سایت ها این اشتباه رو دارن. آقا چرا؟ کیوردی که مربوط به صفحه داخلیته برای چی میدی به صفحه اصلیت؟ بعضی هم که از این توجیه های مسخره میارن اینجوری طبیعی تره. طبیعی چیه؟ غیر طبیعی چیه؟ تارگت، هدایت میخوایم بکنیم کاربر رو به جای درست، ما خطا کنیم طبیعی تره، کار غلط انجام بدیم طبیعی تره. اینا احمقانه است. اگر همه کارامون رو درست انجام بدیم، مثلا اگر من همه سوالای امتحانم رو درست انجام بدم، معلم ممکنه فکر کنه تقلب کردم. اگه من خواستم تقلب کنم، از 20 تا سوال 18 تاشو تقلب میکنم، 2 تاشو خالی میذارم یا اشتباه مینویسم، معلم نفهمه من تقلب کردم. احمق. ببخشیدا، میخوام بگم اینقدر این احمقانه است که شما میای یه سری غلط تو کارات انجام میدی که طبیعی باشه. فراموش کنید بچه‌ها این کارا رو. تر و تمیز، هر چیزی سر جای خودش باید تارگت بشه. چون ما ذهنیتمون ذهنیت نمیدونم سئو کلا سیاه و خاکستری و اینجور چیزاست، میخوایم گوگل رو گول بزنیم، دنبال اینیم که گوگل حتما گول بخوره، یه سری غلط تو کارامون داشته باشیم که حتما گوگل گول بخوره. اصلا این فرایند، این روش های گول زدن گوگل رو بریزید دور. اینتنت رو میخوایم درست پاسخ بدیم، هم کاربر بره جوابش رو بگیره، زندگیش راه بیفته، همین که گوگل بفهمه که چه کاربرایی زندگیشون با بیزنس ما راه میفته، هدایتشون کنه همونجا. ذهنیت گول زدن گوگل رو که بذاریم کنار، دیگه خیلی از این اشتباهات تکرار نمیشه. مثال دیگهش برند منشن بدون لینک طبیعی باشه. لینک ندیم گوگل. آقا فراموش کنید این که ما اسم سایتمون رو تو رپورتاج بنویسیم، لینک ندیم، هیچ کمکی به سئو سایتمون نمیکنه. فراموش کنید این کارهای احمقانه رو. استفاده از نیکد URL به عنوان انکر تکست. آقا ما داریم میگیم اینتنت تارگتینگ. کاربر وقتی که میخواد روی اون لینک کلیک کنه، باید بدون کجا قراره بره، باید یک توضیح معنادار مرتبطی توی انکر تکستمون وجود داشته باشه که کاربر اصلا تمایلی داشته باشه کلیک بکنه. نیکد URL بله رخ میدهد، اما طبیعی سازی برای فریب گوگل که ما یه سری نیکد URL داشته باشیم، یه سری برند منشن بدون لینک داشته باشیم که گوگل یه وقت فکر نکنه که ما داریم سئو انجام میدیم، احمقانه است. نیکد URL برای کسایی که نمیدونن چیه بگم، خود URL رو مینویسن به عنوان متن لینک، یعنی آدرس صفحه رو مینویسن، همونو کاربر میبینه و رو همون آدرس باید کلیک بکنه بیاد. آقا متن بنویسید، یه چیزی بنویسید مردم وقتی میبینن بفهمن کجا قراره برن، تو اون صفحه قراره با چه چیزی مواجه باشن. پیپل فرست، اصلا نگرش رو از گوگل فرست ببرید روی پیپل فرست، چون گوگل پیپل فرست داره بهتون امتیاز و رتبه میده. اگر شما پیپل فرست فکر نکنید، گوگل فرست فکر بکنید، گوگل هم تحویلتون نمیگیره، رتبه خوب بهتون نمیده. بسیاری از بودجه های لینک سازی و رپورتاج و اینا داره خرج این کارهای اشتباه میشه. چقدر فریاد بزنیم اینا غلطه. استفاده از برند به عنوان انکر تکست برای لینک دهی به صفحات داخلی. ای بابا، میگه من میخوام برندم تقویت بشه. میگم خب چه تقویت آخه یعنی چی؟ چه جوری باید تقویت بشه؟ این چه کاریه؟ چرا اسم شرکتتو مینویسی لینک میدی به صفحه خدماتت؟ خب این گمراه کردن کاربره. شما دارید کاربر رو به جای نادرستی هدایت میکنید. برای کسایی که خیلی کار رپورتاج و لینک سازی خارجی و اینا نکردن، احتمالاً این کارهای احمقانه خیلی عجیب غریب باشه. مگه میشه کسی از این کارا بکنه؟ بله،
فراوان دارن از این کارا توی رپورتاژاشون انجام میدن، تدریس هم میکنن آقا اینجوری انجام بدهید که لینک سازیاتون طبیعی باشه. لینک سازی طبیعی اون لینک سازیه که به کاربر کمک کنه، به گوگل در درک محتوا و ساختار محتوایی و ارتباط بین محتواها کمک کنه. متن لینک های ورودی به هر صفحه باید با اینتنت تارگت شده در اون صفحه مرتبط باشه. متن لینک های خروجی از اون صفحه نباید اینتنت مشترک با همون صفحه داشته باشه. اگر تو این صفحه داری یه اینتنتی رو پاسخ میدی، چرا کیورد با اون اینتنت رو لینک میدی به یه صفحه دیگه؟ بالاخره این کجا باید پاسخ داده بشه این اینتنت؟ پس متن لینک ورودی به یه صفحه باید با اینتنت تارگت شده توی اون صفحه ارتباط داشته باشه. اگر داری توی متن این صفحه به یه جای دیگه‌ای، چه داخل سایت خودت چه خارج سایت خودت، از اینجا داری به یک صفحه دیگه لینک میدی، متن لینک نباید اینتنتش با اینتنت این صفحه یکسان باشه. لزومی نداره که انکر تکست کلمه کلیدی باشه. حتما لازم نیست که هر چی متن لینک میذارید کیورد باشه. توضیح بدید. جمله رو میتونیم لینک بکنیم، هیچ اشکالی نداره. مسئله اینه که کاربر بدونه کجا داره میره و گوگل هم میتونه اینا رو تحلیل بکنه، میفهمه چه اتفاقی داره میفته. رفتار رقبا در لینک سازی رو الگوی لینک سازی خودتون قرار ندید. زیاد از من تو مشاوره ها میپرسن آقا فلان سایت معروف در لینک سازیش داره اینجوری عمل میکنه که طبیعی باشه، اینجوری عمل میکنه که نمیدونم فلان. آقا ول کنید. رفتار هیچ رقیبی معیار عملکرد ما نیست. اگر رقیبت بهتر از تو رتبه گرفته به خاطر اون اشتباهاش نیست که رتبه گرفته. اگر دیدی یه چیزی اشتباهه ولو اینکه رقیبت با انجام اون اشتباه رتبه بهتری گرفته، اون کارو نکن، چون شاید اون به یه دلیل دیگه ای رتبه گرفته. اگر اون اشتباهو نمی‌کرد رتبهش پایدارتر بود. شما نگاه میکنید، چون ما خیلی ذهنمون خطی کار میکنه، تک متغیره کار میکنه دیگه. نگاه میکنیم مثلا الان داریم کار لینک سازی انجام میدیم، میریم ببینیم رقیبمون که بالاتر از ما قرار گرفته تو لینک سازیش چیکار کرده، بعد ما میریم همون کارو میکنیم. آقا اون شاید رتبه گرفته به خاطر اینکه کانتنت تایپش بهتر از تو بوده، نه به خاطر اینکه لینک سازیش بهتر از تو بوده. شاید به خاطر اینه که کانتنت المنت بهتری داره به گوگل به کاربر میده، نه به خاطر اینکه لینکاش غلطه. به خاطر لینک غلط اون نرفته رتبه بگیره. اینقدر از این سوالات توی گروه ها توی مشاوره ها از من میپرسن اگر این کار غلطه چرا رقیبمون با همین کار رتبه بهتر گرفته؟ میگم آقا عوامل مؤثر بر رنکینگ بسیار متنوع و متعددن. این که یه سایتی بالاست به خاطر اشتباهاتش نیست. واسه همین رفتار رقبا رو الگو قرار ندید. یه مشکل دیگه ای هم که همیشه بین دوستان سئو وجود داره، اگزکت مچ کیورد بدیم یا ندیم، چقدر بدیم، نکنه زیاده روی باشه. بچه‌ها با انکر تکستایی که هم اینتنت باشن لینک بدین دیگه نگران اینم نخواهید بود، چون گوگل میفهمه یه جمله 15 کلمه‌ای با یه کیورد 2 کلمه‌ای اگر اینتنتشون یکسان باشن گوگل درک محتوایی خوبی داره و میتونه بفهمه که این دوتا انکر تکست اینتنتشون یکسان بودن. پس مشکل اگزکت مچمونم با تنوع انکر تکست هایی که اینتنت یکسان دارن حل میشه. تمرینا: هر تیم 5 تا اشتباه تو لینک سازی سایت واید سایت مختلف پیدا کنه، هر تیم 5 تا اشتباه در لینک سازی خارجی، یعنی اونایی که اینباند یا بک لینک هستن توی سایت های مختلف پیدا بکنه. بریم یه 2-3 دقیقه بریک داشته باشیم، برگردیم به پرسش و پاسخ. من چت رو باز میکنم که دوستانی که میخوان توی این بریک 2-3 دقیقه‌ای سوالاشون رو بنویسن. من برمیگردم شروع کنم به جواب دادن. ببخشید بچه ها، من دوباره چت رو که باز کردم الوکام پرتم کرد بیرون.
خب الان چت باز، دوستان سوالاشون رو میتونن بپرسن درباره اینتنت تارگتینگ توی لینک سازی. من صدا و تصویرم رو قطع میکنم، میرم یه چند دقیقه دیگه میام، سوالایی که نوشته شد شروع میکنیم به جواب دادن. خب سوالهای بحث اینتنت تارگتینگ در لینک سازی رو شروع بکنیم. فریبا میگه که لینک های خروجی رو که گفتید نو فالو نکنیم، اگر بعدا مشکلی برای اون لینک پیش بیاد یا سایتی داون بشه یا هرچی، مشکلی برای سایت ما ایجاد نمیکنه. خب اینا رو باید ترک کنیم دیگه، یعنی در طول زمان. این یه مسئله دیگه است، این بحث اینتنت تارگتینگ نیست. مسئله اینه که لینک های خروجیمون رو به مرور زمان همیشه چک بکنیم که بروکن لینک نباشن. اما این دلیل نمیشه که ما چون میخوایم کار خودمون رو راحت بکنیم بعداً بروکن بودن این لینک ها رو چک نکنیم، پس کلاً دیگه لینک های خروجی رو نو فالو بکنیم. این چارش نیست. محمد میگه اگر لینک به صفحه‌ای که ترند هست بدیم ولی بعداً که از ترند بودن و مود بودن میفته لینک رو حذف کنیم که ایراد نداره. نه ایرادی نداره. نه، مسئله اینه که شما اینتنت رو درست تارگت نمی کنید. یعنی وقتی که این میماند در بلند مدت، شما اون اینتنت رو یه جور دیگه، یه جای دیگه باید پاسخ بدید، ولی لینک دادید به یه چیزی که پاسخ این اینتنت نیست. اگر حذف بکنید یا تغییرش بدید، آپدیتش بکنید به اون چیزی که باید باشه که هیچ اشکالی نداره، خیلی هم کار درستی. خب محسن میگه استفاده از متنای معمولی مثل اینجا کلیک کنید بررسی بیشتر به عنوان انکر تکست لینک های ورودی استفاده میشه. نظرتون چیه؟ اگر تو متن قبل از این توی توضیحات کمک کردید کاربر بفهمه که اینجا کلیک کنید یعنی چی، اوکی. اما اینم کار بهینه‌ای نیست. من کلا این کارا رو نمی‌کنم هیچ وقت. من سعی می‌کنم متن لینکم خودش معنادار باشه و کمک کننده به کاربر. ماریا میگه اسلاید تمرین رو بیارین. چشم، اینم اسلاید تمرین. نیما اگر سایتی این مواردی که عنوان کردید در این جلسه رو همه رو داشت، اولویت با کدوم بخشی که اول از همه سراغش باید بریم؟ ریدایرکت ها و سر و سامون دادن به صفحات یا لینک ها و انکر تکست ها؟ اول باید برید سراغ صفحاتی که تارگت کردید و میخواید اون صفحه ها با اینتنت های مشخصی رتبه داشته باشن. از همه مهمتر اینه. بعد برید ببینید این صفحات تارگت شده چه انکر تکست هایی دارن و چجوری لینک گرفتن و اینا رو اصلاح بکنید. بسیار نتیجه خواهید دید. یعنی در کوتاه مدت نتایجی میبینید که باورتون نمیشه. یا عالم میرفتید وقت میذاشید رو سوال تکنیکال و لینک سازی خارجی و اینا، بعد میرید میبینید که لینک انیوالیزیشن رو توی سایت خودتون وقتی برطرف میکنید یا عالمه بهبود توی رتبه هاتون میبینید. محمد جواد میگه که اگه برای اینتنت کیوردها مثلا 3 تا باشه، ما فقط یک کیورد لینک دهی داخلی کرده باشیم، چه مشکلی پیش میاد؟ هیچی. تو لینک دهی داخلی اصلا اگزکت مچ و اینا هیچ مشکلی نداره. ما اگزکت مچ رو برای این میگیم که توی لینک سازی خارجی همه لینک های خارجیتون با یه دونه کیورد به یه جا لینک بدن کار درستی نیست. اما تو سایت خودتون تو لینک سازی داخلی میتونید فقط از یک کیورد همیشه برای تارگت کردن یه اینتنت استفاده بکنید و هیچ اشکالی نداره. اگر برای کاربر کمک کننده از همون کیورد کفایت میکنه. سحر سلام دوباره، خیلی ممنون بابت مباحث امروز. خواهش میکنم. سوالم اینه که طولانی بودن متن انکر تکست مشکلی نداره؟ ما میتونیم اسم یک بلاگ رو دقیقاً هدینگش رو که در خلال یک بلاگ دیگری از لینک بدیم. آره مشکلی نداره. گفتم اصلا متن لینک باید معنادار باشه. گوگل در پردازش معنا بسیار خوبه، بسیار توانمنده که بفهمه معنای اون عبارت چیه. الان که دیگه هوش مصنوعی ترند شده، اینقدر ما داریم میبینیم که آقا ما از چت جی پی تی سوال غلط هم میپرسیم، اون میفهمه چه جوابی باید به ما بده و حالا دیگه بارد گوگل هم که اعلام کردن زبون فارسی خواهد داشت. دیگه اینا نیازی نیست ما اینقدر تاکید بکنیم که آقا به خدا گوگل میفهمه، به خدا میفهمه. نگران این چیزا نباشین. مسئله‌تون این باشه که اون متن لینک از نظر کاربر معنادار و مرتبط هست.
علی رضا میگه مثلا در سایت ما منو اصلی که سایت واید هست نام برند اومده، اما ما از برندها فقط عطر داریم، باید در تمامی منوها اینطور قید شود عطر فلان به جای برند، یا گوگل موضوع کلی سایت که عطر هست رو درک میکنه؟ نه. ببینید گوگل درک میکنه یعنی چی؟ ما میگیم توی لینک سازی میخوایم کمک بکنیم. ببینید تو اون اسلایدی که بذارید من بیارمشون اسلایدو، گفتیم که نقش لینک چیه؟ کمک کردنه. این که شما یه کیوردی که اینتنتش یه چیز دیگه است انتظار داشته باشین اوورالی بر اساس فعالیت کلی سایتتون اینتنت این کیورد هم گوگل یه جور دیگه بفهمه، خیلی بده دیگه. چرا ما باید صبر کنیم گوگل ببینیم آیا میفهمد آیا نمیفهمد؟ اینجایی که میتونیم بهش کمک بکنیم بهتر بفهمه، باید اینتنت تارگتد متن لینکامون رو بنویسیم. مطمئن باش علیرضا همینو اصلاح بکنی کلی بهبود خواهی دید. اگر متن لینکاتون رو از کیوردهایی انتخاب بکنید که به اینتنت صفحاتتون مرتبط باشه. محسن تکنیک کوسایتیشن و یک پاراگرافی که اینتنت یک صفحه جمله اون پاراگراف اینتنت اون صفحه رو مشخص میکنه، در ادامه پاراگراف نیکد یو آر ال بعضی برای لینک های ورودی توصیه میکنن. نظرتون؟ من نظرمو گفتم محسن در مورد این کارا. اصلا من نگاه تکنیکی ندارم. شما ممکنه نگاه منو قبول نداشته باشین یا بعضی از اساتید حاضر باشن بشینیم در مورد این موضوع حرف بزنیم. من کلا نگاه تکنیکی ندارم. یه تکنیکی بزنیم که گوگل نفهمه، یه تکنیکی بزنیم گوگل گول بخوره. کوسایتیشن رو هر کدوم از ببین کوسایتیشن وقتی به کاربر کمک میکنه اوکی، من مشکل ندارم. شما میای مثلا به چند تا برند مختلف لینک میدی، یکیش خودت، اوکی اگر برای کاربر کمک کننده است. اما اگه به هیچ درد کاربر نمیخوره، فقط به فکر اینی که اون لینک ها رو گوگل به عنوان لینک موازی شما ببینه و گول بخوره به سایت شما رتبه بده، اصلا فراموش کنید. گوگل انقدر احمق نیست. محمد برای لینک های خروجی از سایت اگر مثلا برای اشاره به منبع آخر یک جمله تو پرانتز با انکر تکست منبع به اون منبع لینک بدیم و این کار در هر صفحه محتوا چند بار تکرار بشه، در هر صفحه محتوا ایرادی داره؟ فرمودید با یک انکر تکست خروجی ندیم، کاربر متوجه نمیشه اینجا. آره این وقتی میگیم منبع، قبلش هم توضیح دادیم منبع چی، کلمه منبع هم که تارگتت نیست، یعنی نمیخوای با کلمه منبع خودت رتبه بگیری، این اشکالی نداره. این چیزی که من گفتم با یک کیورد به چندین صفحه لینک میدن جایی غلطه که خودمون کیوردها تارگتت باشه، مسئلت باشه که کاربر با این کجا داره میره، هدایت کاربر غلط نباشه، درک معنایی گوگل غلط نباشه. توی این مثال شما هیچ اشکالی نداره. امیر میگه اینکه اینتنت یه صفحه‌ای مثلا خرید گوشی باید تو منو و سایدبار با کلمه خرید گوشی لینک داد به اون صفحه، چون این سایت خرید گوشی رو تو منو نمیذاره. من سوالتو خوب متوجه نشدم چون جمله خبری بود، ناگهان علامت سوال آخرش گذاشتی. از باید به بعد تبدیل شده به سوال. باید تو منو و سایدبار با کلمه خرید گوشی. ببینید هیچ سایتی اصلا قرار شد الگو نباشه دیگه. گفتم رقبا رو الگوی کارهای خودتون قرار ندین. به من هیچ ربطی نداره که هیچ سایتی این کارو میکنه یا نه. من نگاه میکنم اینتنت آدینس خودم چیه، مخاطبای من وقتی که چنین صفحه‌ای رو میخوان چی سرچ میکنن یا چه چیزهای مختلفی سرچ میکنن که دنبال این میگردن، اونا رو میذارم متن لینک صفحاتم در هر جا، تو منو، توی فوتر، تو لینک های داخلی متناس، هر جا که باشه. محسن لینک های سایت واید ورودی رو توصیه میکنید؟ نه توصیه نمیکنم. دوستانی هم که انجام داده بودن و استفاده میکردن میگن که اثرش به شدت کم شده یا از بین رفته، رتبه هاشون از دست دادن. خب سوال بعدیت هم که شرطش برقرار نیست دیگه، چون تایید نمیکنم توضیحی هم نداره. امیر خب اگه رقبا رو تو لینک سازی الگو قرار نمیدیم پس کاربرد اشرف چی میتونه باشه تو قسمت آنالیز لینک؟ مثل کیورد چیز میمونه دیگه، کیورد ریسرچ. اگر ما کیورد رو قرار نیست تارگت کنیم، اصلا چرا کیورد ریسرچ میکنیم؟ کیورد ریسرچ میکنیم که اینتنت رو بفهمیم،
کیورد ریسرچ نمی کنیم کیورد رو تارگت کنیم. اینجا هم لینک ریسرچ نمی کنیم که کپی کنیم، لینک ریسرچ می کنیم که ایده پیدا کنیم، ببینیم چه سایت هایی حاضرند توی این حوزه موضوعی لینک بدن. خیلی از این لینک هایی که رقبامون گرفتن ممکنه پولی بابتش پرداخت نکرده باشن. از ایده این که در چنین سایت هایی میشه لینک سازی کرد استفاده بکنیم، بریم اینتنت تارگتد و درست خودمون لینک سازی انجام بدیم. گرفتن دیتا به معنای استفاده مستقیم از دیتا نیست بچه‌ها. ما دیتا رو جمع آوری میکنیم، تحلیل میکنیم و برای عملکردمون برنامه ریزی میکنیم. ما دیتا رو نمیگیریم زارت ببریم همونو انجامش بدیم تکرارش بکنیم. آزاده میگه اینجوری که شما گفتین یه سوال تو ذهنم ایجاد شد، این که کوسایتیشن هم تو رپورتاج کار درستی نیست، چون داری برای یک اینتنت مشابه 2 صفحه لینک میدی، هرچند انکرشون متفاوت باشه، یکی به رقیب یکی به خودمون. کلا تو بحث رپورتاج که مثلا 3 لینک خروجی میتونیم داشته باشیم، نظرتون چیه؟ فکر میکنم توی جوابای دیگه آزاده گفتم دیگه به بقیه بچه‌ها تقریبا همین جوابو همین سوالو پرسیدن جواب دادم. بیت پین میگه فرض کنیم یه کاربر ازمون یه سوال پرسیده تو کامنت ها که به موضوع محتوا ربطی نداره، ما هم میخوایم در پاسخ بهش یه لینک خارجی یا داخلی براش بفرستیم، این لینک تو اون صفحه بی ربطه، چجوری تارگت میشه؟ اشکالی نداره. مسئله اینه که اینتنت غلط رو ما تارگت نکنیم یا اینتنت رو به طرز غلطی تارگت نکنیم. صرف این که ما یه لینکی به یه کاربری میدیم توی صفحه‌ای قرار میگیره و به اینتنت این صفحه هم ارتباط نداره هیچ اشکالی نداره. ممکنه از نظر شما مرتبط نباشه، بالاخره اون کاربری که سوال پرسیده نیاز به مطالعه‌ای داشته که از شما لینک گرفته. آزاده میگه برندنشن که میگید کاربردی نداره و یه سیگنال مثبت حساب نمیشه بحث افزایش تراست برندی. من خیلی اویدنسی ندارم که چنین چیزی رو تایید بکنه و ترجیح میدم اگر دارم به یه برند اشاره میکنم لینکم بدم. محسن میگه تکنیک فلان که در لینک ورودی رو چجوری، من کلا گفتم نگاه تکنیکی ندارم و نگاه کمک به اینتنت کاربر رو به همه تکنیکایی که سعی میکنه لینک سازی رو طبیعی جلوه بده ترجیح میدم. آزاده میگه به نظرم انکرتک زمانی که میزنیم منبع و لینک نیکت میدیم کاری هست که کاربر انتظارشو داره. آره تو رفرنس گاهی ممکنه اینطور باشه، اشکالی نداره. یعنی تو من وقتی که یه جایی رفرنس میبینم گاهی اصلا اینتنت من اینه که ببینم این رفرنس تو کدوم سایته. یه بار میگم مثلا این من اگه ببینم URLش مثلا به سایت ساینس دایرکته، میبینم که این سایت داره به یک منبع پژوهشی لینک میده. خود نیکد URL برای من کاربر کمک کننده است، این اوکیه. اون جایی که من نیکد URL گفتم احمقانه است که ما برای اینکه گوگل گول بخوره تو رپورتاژها و لینک‌های ورودی به خودمون به جای اینکه متن معنادار و کمک کننده برای کاربر بنویسیم نیکد URL بنویسیم، این کار غلطیه. محمد جواد میگه که اینکه عنوان میشه در لینک سازی آف پیج با عین کیورد لینک دادن خطرناکه، به جاش بیاد کیورد و برند استفاده کنید، اشتباهه. بله اشتباهه. ما چون میترسیم، ما چون ابهام داریم، ما چون گوگل رو درست نمیشناسیم، میایم تکنیکای من درآوردی درست میکنیم. بنویس مثلا فرض کن تولید محتوا شهر محتوا تا گوگل مثلا جریمت نکنه. آقا مردم چیزی که میخوان این نیست. گوگل هم داره بر اساس خواست مردم رنکینگا رو انجام میده. کی گفته لینک دادن با عین کیورد اشتباهه؟ زیاده روی توش اشتباهه. نه خود کار که اشتباه نیست. آب خوردن ضرر داره؟ نه، اما اگه یه بشکه بخوری ضرر داره. بیت پین لینک سازی برای رفتن به صفحه دیسکاور گوگل کمک میکنه؟ بله بسیار کمک میکنه، اما چگونگیش خیلی بحث مفصلیه که جاش توی این جلسه نیست. محسن نظرتون در مورد لینک سازی داخلی تو کامنت صفحه لندینگ یا محصول یا بلاگ میفرمایید؟ متوجه نشدم محسن جان.
تو کامنت های صفحه خودمون به یکی دیگه از صفحات خودمون لینک بدیم، کار بعدی نیست. مسئله جاش نیست، مسئله اینه که چجوری این کار رو انجام بدیم. متن لینک هامون، URL هامون، کانیبالیزیشن هامون، اینا چجوری انجام میشه. امیر میگه نظرتون در مورد لینک سازی سطح 2 به رپورتاژمون چیه؟ گفتم من خیلی به اینجور تکنیک ها اعتقاد ندارم، اگر که سطح 2 به این معنا که ما توی یه رسانه دیگه یه محتوایی منتشر بکنیم، لینکش رو به جایی که به سایت خودمون بدیم به اون رپورتاژه بدیم که از اونجا به خودمون لینک داده بشه، اگر محتوای رسانه دوم برای کمک به مخاطب رسانه دوم مفید باشه و لینکش به اون رپورتاژ هم برای مخاطب رسانه دوم مفید و کمک کننده باشه، این به اعتبار لینک صفحه اولمون کمک خواهد کرد. اگر نه، ما داریم رو حماقت گوگل حساب باز میکنیم. ما داریم فرض میکنیم گوگل بیشعور، تحلیل نمیتونه داشته باشه، ضعیف، پردازش نمیتونه بکنه، میریم پیچیدش میکنیم که نفهمه. این از ساده لوحی خودمونه بچه ها. ما فکر میکنیم که اگر مثلا مستقیم لینک بدیم گوگل میفهمه، غیر مستقیم بریم سطح 2 کنیم دیگه گوگل نمیفهمه، یه ذره پیچیدش میکنیم گوگل نمیفهمه. هر جایی تو هر کدوم از این تکنیکای سئو رو حماقت گوگل حساب باز کنید، حتی اگر فعلا نتیجه بگیرید، آپدیت بعدی به فناتون میده. گوگل هر روز داره هوشمندتر میشه، ما چرا باید رو حماقتش حساب باز کنیم؟ امیر میگه چجوری بفهمیم تو لینک سازی زیاده روی کردیم؟ این شاخص اندازه‌گیری که نداره، خودمون میدونیم. مثلا 10 تا رپورتاج میزنیم، هر 10 تاشو اگزکت مچ میزنیم به یک لندینگ با یک کیورد. خب این زیاده رویه دیگه، این دیگه نیازی نداره که شاخص اندازه‌گیری داشته باشه. محسن میگه مثلا در جواب سوال کاربر لینک از کامنت از صفحه محصول به بلاگ با کیورد همینتنت اون بلاگ. اوکی، خیلی هم کار خوبیه محسن جان. خب جعفر سوال صوتی می‌خواستی بپرسی، من تایید میکنم، در خدمتم. جعفر جان من صداتو ندارم، میکروفونت میوت نیست ولی صدایی ازت پخش نمیشه. صدا نداری؟ الان صداتو دارم جعفر جان. مشکل از اسپیکر من بود، عذرخواهی میکنم. خواهش کنم. خب من 4-5 تا سوال سریع میپرسم به نوبت. خب یکی این که استفاده از انکر لینک به چند منبع خارجی، گفتی بهتره به یه منبع بدیم، نه نکنیم. نه گفتم که یه انکر تکست با یه اینتنت رو به چندین جای مختلف ندیم. توی یه صفحه یا توی چند صفحه فرقی نمیکنه. خب مثلا من الان دارم راجع به سی پنل می‌نویسم، مثلا یه سال دیگه هم راجع به یه چیزی میخوام لینک بدم، مثلا راجع به بیگ بلو باتن میخوام لینک بدم به یه سایتی، توی یه صفحه به سایت بیگ بلو باتن اصلی لینک میدم، توی صفحه به مقاله مثلا بیگ بلو باتن چیز یه سایت دیگه. من دارم کمک میکنم به کاربر، هر دوتا مفیده. چرا میگید؟ نه، متن لینکشو باید مفیدتر بنویسی. تو یه متن لینک استفاده کردی، اون متن لینک اینتنت مشخصی داره، نمیشه که کانتنت تایپش یه بار بلاگ باشه یه بار مثلا محصول باشه. اگر کانتنت تایپ اون چی؟ مثلا ببین لغت بیگ بلو باتن رو توی متنم آوردم، مثلا دارم راجع به ویدیو کنفرانس ها صحبت میکنم، بعد توی صفحه توی مقاله میام لینکش میدم به بیگ بلو باتن چیست یه سایتی، توی صفحه دیگه میام لینک میدم به مقاله بیگ بلو باتن چیست یه سایت دیگه. اوکی، اینجوری خیلی مسئله نداره. اینجا اینتنت اونا تارگت نشده، اینتنت شما تارگت شده. اینتنت اونا هم بیگ بلو باتن چیست دیگه. آره، ولی خب تو محتوای شما این تارگتت برای اونا نیست. اوکی، به ما چه نباشه. خب سوال بعدی اینه که راجع به اتریبیوت آلت توی تگ صحبت نکردید.
اهمیتی نداره. یعنی مثلا تو من کجا صحبت نکردم؟ کلا تو این لینک سازی راجع به آلت اتریبیوت آها که نه، اینو من انکر تکست فرضش میکنم. آلت تکست ایمیج وقتی خود ایمیج لینک میشود انکر تکسته. ببخشید آلت نه، تایتل، اونی که موس آها. میده روش هاور نشون آره. میده تایتله. آره نه اینکه اهمیتی نداره، اونم اگر کمک بکنه به فهمیدن کاربر از صفحه‌ای که قراره بره توش کمک کننده است. منتها مثلا بگو. من یه مثال بزنم، مثلا خرید گوشی سامسونگ رو لینک بدیم به صفحه محصولمون، بعد اون توی تایتلش هم بنویسیم مثلا با کلیک روی این لینک میتونید برید مشاهده کنید، خوبه؟ آره خوبه، این مسئله چیز نداره، اینتنت تارگتینگی مشکلی نداره. درست. بعد اگر مثلا من بیام شما میگی یه کلمه رو سی پنل چیست مثلا در صفحه یه کلمه رو که من خودم تو صفحه خودم دارم تارگت میکنم و به سایت دیگه لینک ندیم. بله. من تو مقاله سی پنل چیستم، اگر کلمه سی پنل رو شما میگی نباید مثلا به سایت سی پنل دات نت لینک بدم. چرا؟ این مشکل نداره. چیست مثلا؟ ولی جان اونجا چیستش مثلا چیست هم هست، مثلا سی پنل خالی اینتنت سی پنل چیست هم نه داره. اگه اینجوری فارسیشو اگه داری میگی فرقی نمیکنه چه فارسی چه انگلیسی. نه انگلیسی اینتنت فرق میکنه، چون اصلا اون آدینسی که اونو سرچ میکنه یه آدم دیگه است. خب من تو مقاله خودم دارم اونو به عنوان انکر استفاده میکنم. اوکی گوش بده یه لحظه جعفر، تو اگر انگلیسیشو به اضافه چیست فارسی مینویسی، اینجا یوزرت، ببین ما وقتی از اینتنت حرف میزنیم اینتنت یوزره، یعنی اینتنت چه آدمی. اگر اونجا چیست فارسی جلوی عبارت انگلیسی باشه، اونجا یوزرت ایرانیه، یوزرت فارسیه. خب من دقیقاً بگم مثالمو. آره. من توی مقاله سی پنل چیستم لغت سی پنل فارسی رو شما میگی نباید به سایت سی پنل دات نت لینک بدم. بله. اوکی. این به خاطر اینکه چیز میشه دیگه، یعنی بخشی از تارگت کردن اینتنت خودتو داری میفرستی یه جای دیگه ای، این قدرت رقابتی خودتو کم میکنه. ولی مثلا سایت انکر سایت سی پنل رو میتونم به اونا لینک بدم. آره این که اوکی. خب آخرین مورد، دوتا مورد آخر، یکی اینکه توی منوی سایت واید که شما میگی مثلا دوستمون میگه عطر گوچی همه زدن عطر گوچی، شما میگی مثلا بزن خرید اینتنت خرید عطر گوچیه، ولی به نظر من اینجا خود عطر گوچی هم اینتنتش کاملا خرید عطر گوچیه. پس نه سوال دوستمون برند خالی بود بدون عطر. آها. خب حالا در مورد خودمون مثلا سرور مجازی همه که سرچ میکنن میخوان سرور مجازی بخرن. اوکی. اینتنتش اینه. آره اوکی. حداقل 90%ش اینه. پس ما دیگه اوکی بزنیم. ببین نباید بزنیم خرید سرور. نه ببینید من تو کل این پاورپوینت تو کل این جلسه گفتم کیوردایی که اینتنت یکسان دارن کلاستر بشن، فرقی نمیکنه از کدوم یکی از اینا استفاده بکنی. آره. و اینکه یه سوال دیگه که حالا اگر بی ربط بود جواب ندید اینه که شما میگی رو خنگی گوگل حساب نکنیم، از اون ور اگر ما رو باهوشی گوگل حساب بکنیم و عملا باید رپورتاژمون رو مثل جاسوس انجام بدیم. نه یعنی وقتی داریم از کروم استفاده میکنیم من فرض رو بر این بذارم که مثلا کارهای رپورتاژی و کارهای کلاه خاکستریمو با یه مرورگر دیگه و کامان ولش کن جعفر این کارو، اصلا ول کن این کارو. شما رو خنگی گوگل حساب کنین نه رو باهوشیش. رو باهوشیش حساب کردن معناش چیه؟ روی کاراگاوازیش در حقیقت. نه بذار حالا همون باهوشیه رو بگم. رو باهوشی گوگل حساب کردن اینه که ما کمکش نکنیم که یه چیزی رو بفهمه، بگیم خودش بره بفهمه. من گفتم کلاه خاکستریام مثلا اوکی الان من به اون کاری ندارم، چون به باهوشی اشاره کردی من دارم یه چیز دیگه برای مخاطب دیگه ای میگم اونایی که رو باهوشی گوگل حساب میکنن میگن خودش بره بفهمه، ما کمکش نکنیم. این همین اسلایدی که الان اینجا تو تصویر هست. ما تو اینتنت تارگتینگ لینک سعی میکنیم گوگل بهتر بفهمه ما چی کار داریم میکنیم.
از اون طرف روی خنگیش حساب نکنیم، از این ورم رو باهوش بودنش حساب نکنیم، ما کمکش کنیم بفهمه چه باهوش هست چه باهوش نیست. آره. یه سوال دیگه هم دارم. جانم، سوال متنی بچه‌ام زیاد شده من جواب ندم. من حالا بعداً میگم. این یه دونه رو آخرش هم بگو سریع. ببین کلا این مسئله هم به لینک بیلدینگ مربوط میشه، هم به اون در حقیقت خلاصه و اینا جزء چی بود؟ جزء کانتنت. مثلا یه چیزی رو اینتنتی میخواد طرف بخواد خلاصه بدونه، یادم رفت این جلسه بود، به صورت خلاصه میخواد مثلا یه چیزو بدونه. المنتاشو منظورته؟ المنت مزاحم نداشته باشه؟ نه المنت نبود. مثلا الان یه نفر میخواد بدونه که سی پنل چیه، یه نفر میخواد در 100 کلمه بفهمه سی پنل چیه. بس المنت. برای این من کلا برای افرادی که میخوان در 200 کلمه بفهمن یه چیزی چیه، در عرض 1 دقیقه بفهمن، یا به زبونی یه بچه 15 ساله بفهمن چیه، میخوام 2 تا آپشن دارم. یکی اینکه یه سایت جدا درست کنم. حالا مثلا این کارو میخوام بکنم، یه سایت جدا درست میکنم، تو اون سایت همه چیزامو به زبون بچه 15 ساله در 300 کلمه می‌نویسم. جعفر این دیگه به لینک سازی مربوط نیست. نه الان میخوام بهش لینک بدم. حالا که میخوام بهش لینک بدم، تو صفحه سی پنل چیستم یه جایش می‌نویسم اگر عجله دارید و میخواید مثلا سریع بفهمید سی پنل چیست، برید اینو بخونید. آره اوکیه. آره مرسی. قربونت فعلا. امیر قوامی عزیز. امیر جان سلام. بله در خدمت. مخلصیم. امکان داره در مورد زمان بندی مثلا لینک سازی مثلا خارجی بیام بگیم، لینک سازی این باند منظورم. مثلا الان من اوت باند منظورته؟ نه این باند به سایتمون. من اصلا 50 تا مقاله دارم. خب این 50 تا مقاله مثلا صفحه 1 اون کلمه کلیدیه مثلا لینک 56. اگه مثلا من تو یک ماه بیام یک کمپین رپورتاج برم مثلا 100 تا، این به نظر شما غیر طبیعیه ولی با اینتنت کاربر دارم؟ ببین خیلی بستگی داره به اون اینتنت. تو خیلی از اینتنت ها وایرال شدن چیز طبیعیه. خب تو محتواهای اورگرین وایرال شدن طبیعی نیست دیگه. مثلا قرمه سبزی چیست یهو تو 2000 تا سایت بیان لینک بدن به یه سایت، این دیگه خیلی غیر طبیعیه. نه مثلا 100 تا رپورتاج برای مثلا 100 تا مقاله، چیزی غیر طبیعی. نه مشکلی نداره اگر اینتنت تارگتینگشون رو درست انجام بدین دیگه. آره من گفتم مثلا اگه تعداد رپورتاژی رو نه مثلا نه نگران نباش. بعد یه مقاله مثلا من یه مقاله می‌نویسم 3 روز، بعد 3 روز اومده صفحه 1 لینک 2 3. مثلا بعد 2 روز من بیام برای این لینک سازی بکنم. اصلا این زمان بندی ها هیچ اهمیتی نداره بچه. زمان بندی لینک سازی اول وایسا گوگل ببینه، اول وایسا رتبه بگیر، اول وایسا 10 تا محتوا داشته باشی بعد فراموش کنی. من سوال دیگه میتونم بپرسم؟ جان. انکر تکست ترکیبی ببینید مثلا همین چیزی که جعفر گفت مثلا سی پنل چیست. اگه من بیام مثلا به سی کلمه کلیدی اون صفحه هم تارگتش سی پنل چیسته، اگه اونجا من بیام بگم سایت سی پنل چیست لینک بدم، این سی پنل چیست اونجا تأثیری داره؟ سایت سی پنل چیست؟ اصلا یعنی مثلا من مثال بزنم. ببین مثلا خود سی پنل خالی، به سی پنل خالی مثلا من لینک بدم، اون صفحه‌ای که تارگت من سی پنل چیسته با انکر تکست سی پنل خالی لینک بدم، این اشتباهه. اگر که اینتنت سی پنل خالی چیستی سی پنل باشه اشکالی نداره، وگرنه اشکال داره. باشه ممنون. زیاد سوال داریم بزنیم آخر. هم آخر جلسه بعد هم بعدش میریم گوگل میت، اصلا تصویری هر کی سوال داشت گروهی با هم دیگه حرف میزنیم. اونجا دیگه قرار نیست فقط من جواب بدم، بچه‌ها بیان هم فکری میکنیم. اصلا نباشین. خب سوالای متنی هم چیزایی که مونده رو جواب بدیم. خب ابوالفضل میگه سی پنل به cpanel.com، cpanel
چیست به جعفر.com. ابوالفضل مثالت یه جوری بود که قشنگ هممون شیرفهم شدیم. دمت گرم. محسن میگه میزان سرچ بالاتر یک کیورد نسبت به یک کیورد دیگه هم اینتنت میتونه درصد استفاده کردن اون کلمه تو لینک سازی داخلی رو بیشتر کنه. آره میتونید نسبت استفاده رو بر اساس سرچ والیوم تنظیم کنید. اوکی، مشکلی نداره. محسن لینک سازی خارجی دستی شامل پروفایلی، کامنتی و فلان اینا رو منسوخ میدونید؟ آره بابا، آخه اینا اکثرشون که نو فالو ان. لینک های نو فالو به چه دردی میخوره؟ محمد جواد میگه هرچی رشته بودیم پنبه شد. اصلا اومدیم که یاد بگیریم چجوری بهتر کار کنیم دیگه. اگر کاری که تا الان میکردیم کافی بود که لازم نبود این همه وقت بذاریم برای این کلاس. بچه‌ها خسته نباشید، لطفاً ساعت 5 رأس ساعت توی کلاس باشید که بتونیم شروع بکنیم. یه خواهشی هم دارم بچه‌ها، توی ای سمینار لطف کنید به کلاس، به من، هر امتیازی که مد نظرتونه، چه امتیازی کم چه امتیاز زیاد، نظرتون رو اونجا با امتیاز توی ای سمینار ثبت بکنید. برای من کمک کننده است که بفهمم کیا راضی بودن کیا ناراضی بودن. دمتون گرم، مرسی، خسته نباشید.